قاعده 198 چی است؟ تبرا را بشناسیم. تبرا چی است؟ تبرا در لغت به معنای براءت است، دوری و بیزاری و عداوت می باشد. و در اصطلاح چی است؟ بغض نمودن به طاغوتا، کافرها و دشمنای الله. از این باید تو براءت داشته باشیم. تبرا از لوازم لا اله الا الله هست. از لوازم لا اله الا الله ای است که باید از کافر و مشرک و بیدین و مرتد تو باید چی باشی؟ براءتت اعلان بکنی. یا ایها الذین آمنو، الله میگه ای مؤمنان، لا تتخذوا عدوی و عدوکم اولیاء، شما دشمن مرا و دشمن خودتان را دوستتان نگیرین. ایدو نگیرین. تلقون الیهم بالموده، که به امرایشان مودت میکنین. این دشمنای الله را باید شما دوستتان نگیرین. این از چی هستن؟ لا تجد قوما، آیت دیگه قرآن میگه که نمیافی قومی را که یؤمنون بالله والیوم الاخر، که اینا یعنی قومی که به الله و روز قیامت ایمان داشته باشه، هر وقتی را نمیافی که یا یودون، که محبت قلبی داشته باشن، من حاد الله و رسول، کسی که دشمنی با الله و رسولش داشته باشه.